در حوزه دومین نمایشگاه بین‌المللی سیاحی دوشنبه 2025 معرفی طعام‌های ملی برگزار گردید. در این مراسم از جانب 2 نفر بلاگران سیاحی کشور خوراک ملی فطیر مسکه معرفی کرده شد. گفته شد که صنعت آماده‌سازی طعام‌های ملی در سرزمین تاجیکستان با شرایط طبیعی مملکت، موقع جغرافی، کوهستان، اقلیم سوبتروپیکی و کانتیننتالی داخلی ربط داشته، این عامل باعث پنجشوی نوع‌های گوناگون طعام‌ها در منطقه‌های مختلف جمهوری گردیده است. خلق تاجیک در بین دیگر خلق‌ها با آرایش دسترخوان ملی شهرت دارد. گشودن دسترخوان عنعنه قدیم بوده، وظیفه اساسی آن سرجم کردن اهل عائله و دوستان میباشد. هدف از آماده نمودن خوراک امروزه در طبق کلان نیز محض در همین است، زیرا گرد یک طبق بزرگ نزدیکان و پیوندان را به هم میآورند. سیاحت گاسترونومی در تاجیکستان از نوع‌های رشد کرده و یکی از عوامل جلب سیاحان به تاجیکستان است و بیشتر طعام‌های ملی سیاحان را شیفته و شیدا و میل دوباره بازدید از تاجیکستانی بیشتاسا میکند. در حوزه نمایشگاه بین‌المللی سیاحی دیاتی 2025 فستیوال طعام‌های ملی نیز دایر گردید که در دایره آن در کلانترین طبق یک از نوع‌های خوراک‌های ملی فطیر مسکه پیشنهاد کرده میشد، معرفی کرده میشود. میگفتید که در این طبق چند فطیر استفاده شد و برای چند نفر معین شده است؟ ما برای طبق حدود 10 تا فطیر میانه، فطیر تاجیکی نقشه گرفتیم، لیکن نبرد. حاضر ما در اینجا 7 دانه فطیر موندگیم، انا حدود 3 کیلو مسکه، 3 کیلو مسکه و 7 دانه فطیر هم فطیر روغنی در ترکیبش و 4 دانه خربزه دیگه ای بالاش ریزه میکنیم. اگر که بازی با وقت که باش بزنی با آزاد میتونه همین 5 تا یا 6 فطیر دیگه را ببره. موفقیت و برور میخوایم به شما. تشکر زیاد. خوراک‌های ملی ما در جهان مشهور بوده. صنعت پخت و پز خلق تاجیک در طول 100 سالها زیر تاثیر تاریخی غنی تشکل یافته است. همین است که مهمانانی که با مملکت ما به سیاحی میآیند خوراک‌های ملی ما را میپسندند و به طرز تیار کردنشان مراغ ظاهر مینمایند. بخصوص طعام‌های نوروزی با مثل سومنک، چیربینی، سمبوسه، آش پلاو، آش بریده، گندم کوچه و فطیر مسکه پسندی همگان است. این خوراکان نه تنها لذیذ هستند بلکه خصوصیت شفاهی هم دارند. مایه افتخار است که آش پلاو تاجیکی به قطار میراث جهانی یونسکو وارد کرده شده است. طور در سازمان جهانی یونسکو گفته شده است پلاو در این دولت آسیا یک جزء میراث عمومی فرهنگی است. زیاده از 200 طرز پختن آش پلاو تاجیکی موجود است. همزمان در روز دوم نمایشگاه ملاقات و گفتگوهای سودمند شرکت‌های سیاحی وطنی با همتایان خارجی خود صورت گرفت. برنامه رنگین ریاست فرهنگ مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه چهاربینی را حسن دیگر بخشید. یادآور می‌شویم که نمایشگاه بین‌المللی سیاحی دوشنبه که با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و شرکت سیاحی سامان تریول بخشیده به روز جهانی سیاحی برگزار گردیده است تا 20 سپتامبر ادامه می‌یابد.